سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. ممنون از اینکه این کانال و این ویدیو رو انتخاب کردید. امروز ویدیوی متفاوتی داریم. تجربه نزدیک به مرگ خانم شبنم مدبری، نویسنده کتاب شکوه دیدار. ایشون سال 1368 یک تصادفی داشتن و در اثر این تصادف دچار تجربه نزدیک به مرگ شدن. تجربه خانم مدبری تجربه خیلی خاص و پر از جزئیاتیه و ایشون لطف کردن و قراره این تجربه رو با ما به اشتراک بذارن. بسم الله الرحمن الرحیم. شبنم مدبری هستم، نویسنده کتاب شکوه دیدار. این کتاب بر اساس تجربه واقعی من هست که از تجربه نزدیک به مرگی که داشتم کتاب رو من نگارش کردم. این اتفاق برای من در سال 1368 موقعی که معلم بودم، کار میکردم در آموزش پرورش اداره منطقه 19 تهران بودم و این اتفاق جالب و عجیب و پرهیجان اون زمان برای من رقم خورد. زمانی بودش که من از مدرسه شیفت بعد از ظهر کار میکردم. به اصطلاح دیگه ما تعطیل شده بودیم، با همکارا اومدیم جایی که باید وای میستادیم که سرویسمون بیاد. اون روزم از شانس ما سرویس دیر اومد. شب بود، هوا هم سرد بود، شب یلدا بود، دقیقا یادمه. خیلی هم دلم میخواست که زودتر برم خونه، چون قرار بود که خونه خواهرم بریم. اونجا تولد پسر خواهرم بود که خیلی راغب بودم، خیلی اشتیاق داشتم و اونجا من وایستاده بودم با همکارا. اتفاق عجیبی که بر من افتاد و من تصادف کردم. نحوه تصادفم هم اینجوری بود که ما مشغول صحبت بودیم با همکارا و یه دفعه‌ای احساس کردم که یک ماشینی با سرعت خیلی زیادی داره به سمت ما میاد. من تشخیص ندادم که ماشین چیه، چون از دور داشت میمد، ولی انگار یکی به من گفت که این ماشین خوب نگاه کن. ماشینو که یک بار دیگه نگاه کردم دیدم نزدیکتر شده به ما و با سرعت فوق‌العاده‌ای به سمت ما در حال حرکت بود. یه دفعه دیدم که این اصلا قشنگ دقیقاً انگار که منو نشون کرده، داره به سمت من میاد. من دیگه چیزی نفهمیدم. یک آن احساس کردم که از این ور خیابون پرت شدم اون سمت خیابون عریضی هم بودش و من سر خوردم. با اینکه کفشام نگاه کردم دیدم نه، کفشام هیچ موردی نداره، کفشام هم اسپورت بود، کفشای محکمی هم تو پام بود، ولی احساس کردم که یکی داره منو هول میده. همطور که داشتم به اصطلاح روی زمین میومدم یه دفعه دیدم که اتفاقای عجیب از اینجا بر من صورت گرفت. دفعه دیدم که دارم میخورم زمین و ورقه هایی که از بچه‌ها امتحان گرفته بودم، ورقه های بچه‌ها همینجوری مثل پرنده های سفید بالای سرم در حال اومدن پایین هستش. بعد اینا پخش شدن توی خیابون تا جایی که چیزایی که یادمه. بعد یه دفعه احساس کردم که دارم میخورم زمین. اومدم که بیفتم زمین، دیگه بدنم یه حالت عجیبی پیدا کرد. احساس سرمای شدیدی اون لحظه کردم. همزمان که میخواستم بخورم زمین احساس کردم که چقدر سردمه. حس عجیب و حس بیحالی به من دست داد. بعد یه دفعه دیدم دوره برم شلوغ شد و همکارا اومدن بالا سر من. دیدم هر کسی داد میزنه که ببینیم کیه. بعد یکی از همکارام داد زد، گفتش که چیزه، این که خانم مدبریه، این همکار ماست، من میشناسمش. بعد یه دفعه نگاه کردم دیدم که بدنم دچار نوعی کوفتگی احساس میکردم شده. همون لحظه احساس کوفتگی، سرمای شدیدی تو جونم نشست. بعد یه دفعه این همکارم اومد بالا سر من و گفتش که این که مدبری. بعد تا اینو گفت اومدم سرم خم شد افتاد پایین، از گردنم سرم خم شد افتاد پایین و بعد دیدم که حالت خواب‌آلودگی به من دست داد. این همکار من مدیر مدرسه‌مون بود. یه دفعه دیدم بنده خدا اومد از پایین بدن منو گرفت که من مثلا با سر نخورم زمین.
سرمو گذاشت روی شونش، بعد شروع کرد به داد زدن و نگاه کرد تو چشمای من. نگاه کرد تو چشمام، دیدم هر لحظه این حالت کوفتگی، خستگی، سرما، نمیدونم چرا انقدر سردم شده بود. احساس کردم بدنم شروع کرده به لرزیدن، سرمای عجیبی تو جونم افتاده بود. بعد اومدم که چشمامو ببندم بخوابم، احساس کردم چقدر دلم میخواد بخوابم. بعد همکارم شروع کرد گفتش که چیزه، نه مدبر تو رو خدا نخواب. نگاه به چشمام کرد گفت که نخواب، ولی واقعا دلم میخواست بخوابم. از یه طرف دلم میخواست بخوابم، از یه طرف همکارام نمیذاشتن و منو تکون میدادن و این حالت من حالت عجیبی در من به وجود اومد. از یه طرف دلم میخواست بخوابم، از یه طرفی هم اینا نمیذاشتن که من بخوابم. این نمیدونم چند ثانیه طول کشید، چند دقیقه طول کشید، ولی زمان زیادی نبود، زمان خیلی کمی این مسئله بر من به وجود اومد. بعد چشام نیمه بسته شد. همینطور که چشام نیمه بسته میشد و اینا نمیذاشتن، منو تکون میدادن. همش هم داد میزدن که مدبری چشماتو نبند نخواب، مدبری چشماتو نبند نخواب. ولی خب دلم میخواست بخوابم، دست خودم نبود، واقعا بدنم در این حالت قرار گرفته بود. حس میکردم که باید بخوابم که گرمم بشه، از این خستگی و رخوت و کوفتگی بیام بیرون. همونجور که چشام نیمه بسته بود، توی وجودم حس کردم یه صدایی بلند شد، خیلی صدای بلندی بود و از درون به من گفتش که تو داری میمیری، شهادتین تو بگو. برام عجیب بود که این صدا چی میگه. بعد همینجوری که باز چشام نیمه بسته بود گفتش که داری میمیری، شهادتین رو بگو. من شروع کردم زیر لب گفتم که اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدن رسول الله. یه دفعه این همکارم شروع کرد به گریه کردن. بعد همشون داد زدن گفتن داره شهادتین میگه، داره شهادتین میگه، این داره میمیره. بعد یواشکی توی گوش همکارم که مدیرمونم بود بهش گفتم من خواب دیده بودم که میمیرم. یه دفعه گریه کرد گفتش که خدا بگم چیکارت کنه مدبری تو رو با این خواب. البته من یک خواب عجیبی قبل از این حادثه دیدم که توی کتابم آوردم در فصل قبل از تصادفم، اینکه خوابم رو خواب عجیب رو دیدم. خواب عجیبی که دیده بودم مو به مو برای من اتفاق افتاد این خواب. یعنی هر چی که تو اون خواب دیده بودم، اون خستگی ها، اون چیزهایی که دیده بودم، اون فضایی که منو برده بودن، اون ماشین بزرگ، حتی اون دکتری که من توی خواب دیدم، تو عالم واقعیت هم من بعد از یک هفته این رو دیدم. یک هفته قبل از این تصادفم اتفاقات عجیبی بر من میافتاد. مثلا تو آزمایشگاه مدرسه اتفاقاتی که میافتاد، خوابی که دیده بودم که اون لحظه من شهادتینمو گفتم. همکارام شروع کردن به داد و فریاد که این داره میمیره، نذارید تو رو خدا نذارید بخوابه. منتظر بودن که مثلا ماشین بیاد، آمبولانس بیاد. ولی من خوابم همچنان داشت زیاد میشد تا اینکه اومدم بخوابم. دیگه توی وجودم یکی گفتش که اشهد ان علی ولی الله رو هم بگو. تا من اشهد ان علی ولی الله رو گفتم دیدم که چشام دیگه داره کاملا بسته میشه. قبل از اینکه چشام بسته بشه دیدم توی وجودم، بعد نگاه کردم دیدم که وجودم رو دارم میبینم، یعنی درون خودم رو داشتم میدیدم. درون خودم رو اینجوری دیدم که احساس کردم یک چیزی داخل بدن من دور معده‌ام از دور نافم شروع کرد به چرخیدن. بعد حس کردم که یه چیز سفید رنگ نورانی از داخل مثلا یک باکس، از داخل یک جعبه که مثلا توی نزدیک ناف من هست، از اونجا اومد بیرون. این چیزی که دیدم شورش به این شکل بود و شروع کرد آروم آروم چرخیدن. آروم چرخید و سفید بود. وقتی که میچرخید اون زمانی بود که چشمام نیمه بسته بود، هنوز چشام رو نبسته بودم، ولی اون میچرخید. منو نمیذاشتن که بخوابم. من بین نخوابیدن و خواب گرفتار شده بودم. از یه طرف همکارام هی صدا میکردن که نخواب، از یه طرف هم این که میچرخید به من میگفت بخواب، چشماتو ببند. بعد
آروم آروم شروع کرد از دور نافم دور معده‌مو گرفت، بعد چرخشش یه مقدار سرعت چرخیدنش رو برد بالا، شعاعش بیشتر شد، بزرگتر شد، بعد اومد همینطوری آروم آروم اومد بالا، اومد دور قلبم رو گرفت، بعد اومد از بالای قلبم دیدم بزرگتر شد، بزرگ و بزرگتر میشد و میچرخید. بعد دیدم از خودش صدا داره، یعنی صحبت میکرد. برگشت گفتش که چشماتو ببند بخواب بذار من برم بیرون. قشنگ این یادمه، من درون خودم رو لحظه دیدم، یعنی تمام وجود من داشت میشد درون، اصلا چیزی به اسم بیرون دیگه وجود نداشت، چیزی به اسم کالبد دیگه وجود نداشت. این کالبد و این جسم من تحت شعاع این نوری که دارم میگم در درون من میچرخید، این موجودیتی که در درون من میچرخید تحت شعاع اون قرار گرفته بود. بعد اومد تو ناحیه گلوم، از ناحیه گلوم که توی ناحیه گلوم دیدم خیلی بزرگتر شد. همزمان با اون دیگه من چشمامو بستم، بعد دیدم که حالتی پیدا کرده که انگار داره میکوبه خودش رو به داخل یک قالب، انگار داخل یک حصار گیر افتاده، نمیتونه بره بیرون و خودش رو به این ور اون ور میکوبید. واقعا من اینو میدیدم مثل یک مثلا آدم به اصطلاح آدمی شده بود که گرفتار شده، دست پا میزن از جایی بره بیرون. وقتی خود ما مثلا گرفتار میشیم توی جایی میخوایم بریم بیرون، چه حالتی بهمون دست میده؟ خودمونو به این ور اون ور میکوبیم، این خودشو به این ور اون ور میکوبید که بتونه بره بیرون و من با نخوابیدنم مانع میشدم که این بره بیرون. آخر سر وقتی که چشمامو بستم یه لحظه دیدم که این موجود از وجود من، از ناحیه گلوی من، از دهن من اومد بیرون و یک دفعه دیدم که اصلا چیزی به نام کالبد وجود نداره، چیزی به نام جسم وجود نداره. تمام شعاعش اونقدر بزرگ شد، این موجودیت پیدا کرد و همه بدن من شد این موجود سفید و نورانی. از خودش فوق‌العاده نور داشت، از خودش خیلی بزرگ شد و من متولد شدم. من این لحظه رو میذارم متولد شدن، یعنی چیزی از وجود من متولد شد، از من اومد بیرون، از من جسم، از من کالبد، از منی که یه شکل کوچیک داشتم یک دفعه چندین برابر شد، این اومد بیرون، جوری که همه جا رو تحت شعاع خودش قرار داد، تحت پوشش خودش قرار داد. هیچ کس به جز من این موجود رو نمیدید و من دیگه سکوت شدم و من شدم وجود و من شدم درون. یعنی داشت به من میگفت وقتی که چشماتو ببندی میتونم متولد بشم از تو، وقتی که چشماتو ببندی میتونی با تمام کائنات، با تمام آفرینش یکی بشی. این داشت منو هدایت میکرد به این که میخوایم مسیری رو بریم و مسیر رو میخوام برم که به این کالبد من نیازی ندارم، مثل یک لباسی که از تنش کنده بود اومده بود بیرون و اصلا هیچ نیازی به اون نداشت. خودش همه چیز بود، خودش همه چیز رو میدید، خودش همه وجود من دیگه شده بود اون. و این وجود متولد شده از من قالب، از من کالبد شروع کرد به پرواز. قشنگ آدم شروع کرد به پرواز و رفت توی آسمون. جایی که من تصادف کرده بودم روی زمین بلند شد از اونجا و مثل یک پرنده سبکبار شروع کرد به پرواز. شب یلدا بود، شب بود، خیلی سریع، انگار یه نقشه‌ای توی وجود این روح بود. من اسم اینو گذاشتم من شگفت انگیز، چون خارج از زمین که رفته بودم به یه شکل عجیبی من دیدم. من اینا رو توی کتابم هم آوردم و میتونید اینا رو شما دقیق بخونید با جزئیات بیشتری که توی کتاب هستش. و صدا داشت پروازش، نمیدونم چجوری بگم، مثلا مثل صدای بال زدن کبوتر رو دیدین چجوری صدا میده؟ یه صدای خاصی داره
بال میزد و مثلا شبیه صدای بال زدن کبوتر خیلی بیشتر، یا شبیه یک جرقه‌ای که از خودش تولید میکرد توی دل آسمون. بعد فقط حس کردم چقدر شاد و سبکه. یعنی تمام وجود من شده بود شادی، تمام وجودم اون لحظه شده بود شعف، آزادی، حس زیبا، حس امنیت، حس این که دیگه حصاری نیست که منو بخواد در خودش کوچولو کنه، حس این که انقدر بزرگ بود توی اون قالب کوچولو اینا جاش داده بودن. حس امنیت عجیبی داشت، انگار تو وجودش یه GPS گذاشته بودن، یه نقشه، یه راهنمایی بود، اصلا سردرگم نبود. وقتی که شروع کرد به پرواز اصلا سردرگم نبود که کجا داره میره، چون میدونست دقیقا کجا داره میره و متمایل شد به سمت چپ. از جایی که من تصادف کرده بودم جسمم افتاده بود، به سمت چپ متمایل شده بود و خیلی سریع قشنگ من نقاطی که روشن بود توی تهران رو دیدم، برج‌های تهران رو دیدم. بعد اون پایین نگاه میکردم میدیدم چقدر چراغ روشنه، اینا رو دیدم. بعد یکی یکی شهرها رو پشت سر گذاشت، اینو من دیدم. بعد یکی یکی کشورها رو پشت سر گذاشت، اقیانوس‌ها رو پشت سر گذاشت. خیلی سریع با سرعت عجیبی خودش رو رسون به خارج از کره زمین. بعد رفت از زمین خارج شد، از سیاره زمین خارج شد، از این سیاره کوچولویی که فکر میکنیم خیلی بزرگه خارج شد و رفت توی لایه‌های اتمسفر زمین قرار گرفت. وقتی که این من شگفت انگیز اونجا قرار گرفت، قشنگ خنکی اونجا رو حس می‌کردم، لطافت اونجا رو حس می‌کردم، زیبایی اونجا رو حس می‌کردم. و جالب اینه که اونجا وقتی قرار گرفتم کاملا هوا روز بود، یعنی روشن بود، همه چیز تاریک نبود. من از یک جایی که تاریک بود در عرض چند ثانیه رسیدم به جایی که خیلی خیلی روشن بود، هوای بسیار لطیف و بسیار مطبوعی بودش. من اونجا قرار گرفتم. بعد اونجا که رسیدم احساس لذت بیشتری بردم. یعنی یه دفعه دیدم که برای من شعر مولانا رو دارن میخونن که کجاییده شهیدان خدایی رو اونجا دارن میخونن و من قشنگ اینو شنیدم. اونقدرش شعف و شادی بهم دست داده بود که دلم میخواست واقعا پرواز کنم، بیشتر از این پرواز کنم. دلم میخواست که برقصم، اونقدر که لذت میبردم. این صدا عجیب من رو تهییج کرد و این باعث شد که بیشتر بپرم، بعد به پروازم ادامه بدم. البته چیزهایی که من توی کتابم آوردم قبل از اینکه پرواز اصلیم با فرشته‌ای که راهنمای من بود و اومد بخوام ادامه بدم، فقط این رو یه تیکه کوچولو بگم. زمانی که من توی زمین افتاده بودم، میگم همه چیز شد نگاه، توی اون بالای سطح زمین که قرار گرفته بودم حس میکردم یک دوربینی داره منو نگاه میکنه. یعنی یه قالبی بود که روی زمین افتاده بود، یه روحی بود که بدنم خارج شده بود و یه دوربینی که بعدا من خود این دوربین رو هم دیدم، دوربین بزرگی که داشت همزمان از من تصویر برداری میکرد، داشت از من فیلم برداری میکرد و این دوربین به من خود شگفت انگیز رو به من نشون داد. دفعه نگاه کردم دیدم عجب موجود عجیبیه. این موجود عجیب من نمیتونم خیلی خوب توصیف بکنم که خیلی بتونم جا بندازم. فرض کنید یک پارچه بسیار بسیار لطیف، سفید و نورانی رو در نظر بگیرید. هیچی نداشت، نه چشم داشت، نه ابرو داشت، نه مو داشت، نه دماغ داشت، هیچی نداشت. خب
فقط تنها چیزی که میتونم بگم 2 تا سوراخی که روی صورتش بود، 2 تا چجوری بگم روزنه، 2 تا جایی که شبیه بیضی بود، دایره هم نبود، بیضی بود، به این شکل بود. مثلا روی این پارچه فقط 2 تا چشم من دیدم، ولی میپرید، حس داشت، میشنید، لذت میبرد، میفهمید. همه چیز توی این موجود، این چیزی که دارم میگم، روح یا من شگفت انگیز، همه چیز توش تعبیه شده بود و با خودش داشت اینا رو میبرد بالا، با خودش مثلا توی پروازش اینا رو با خودش به پرواز در می آورد. همه چیز رو بلد بود، همه چیز رو میشنید. من وقتی که اون بالا بودم دیدم که یه صداهایی داره میاد. بعد دیدم که یه چیز رو صدا میکنن، یه اسمی رو صدا میکنن، یه اسمی که گفتم بذار گوش بدم ببینم کیو دارن صدا میکنن. بعد از اون بالا اینجوری نگاه کردم زمینو و نگاه کردم، دیدم که یه دونه جسد افتاده رو زمین، جای سیاهی گوشه‌ای افتاده زمین. بعد نقاط دایره دوره این میدوئن و اینو صدا میکنن و میگفتن مدبری نخواب. و من اینو از اون بالا داشتم میدیدم، از بالای سطح همون زمینی که دارم میگم، لایه اون اتمسفر زمین که بودم اونجا میدیدم. بعد میگفتن که مدبری نخواب. من گوش کردم، گفتم این مدبری کیه؟ چقدر آشناست. بعد برگشتم گفتم آها من خودمم، من مدبریم، منو دارن صدا میکنن. و برام جالب بود. گفتم اونی که افتاده اون پایین مدبریه، یعنی منم. بعد خندم گرفت خودم، یعنی احساس خنده بهم دست داده بود، اینقدر برام خوشایند بود اون بالا. برگشتم گفتم که خب نه، من این بالا رو که ترک نمی کنم بخوام برم اون پایین. وای نگاه کن چقدرم سیاه، چقدرم ظلمتواره اینجا، چه ظلمتیه اینجا، اصلا من نمیخوام برم پایین، اینجا خیلی خوبه، اینجا خیلی لذت میبرم من از این مسئله. نه بابا اینا هم هی دارن منو صدا. بعد شروع کردم با خودم حرف زدن، گفتم اینا هم دست بردار نیستن، چرا ول نمیکنن؟ همش میگن مدبری منو صدا میکنن. نه من اصلا دیگه تصمیم ندارم که برگردم. حالا که اومدم اینجا بعد برگردم. نگاه کن تازه برام من شعرم خوندن، تازه برام من سرودم خوندن. بعد اونجا شروع کردم به پرواز. یه لحظه که استاپ زدم، بعد شروع کردم به پرواز. گفتم چقدر خوب، من اراده میکنم میتونم پرواز بکنم. خب حالا که من میتونم پرواز بکنم چرا پس وایستم؟ بعد شروع کردم برای خودم آواز میخوندم، هی برو بالا بالاتر. بعد با خودم این چیزها رو داشتم با خودم میگفتم. خیلی برام جالب بود، مثل بچه کوچیک، انگار یه بچه کوچولو شده بودم. بعد برای خودم آواز میخوندم، برای خودم بالا اینا که این سرودو بر من خوندن، بعد من خودم برای خودم سرود میخوندم. بعد میگفتم هی بالا. بعد که میگفتم بالا میپریدم بالا. همینجوری یه لایه رو رفتم لایه بالاتر. هنوزم اون خنکی و اون لطافتی که اونجا بودش هنوزم میتونم حس بکنم که چه خنکی داشت اونجا، چه هوای خوبی داشت اونجا، چقدر مطبوع بود، چقدر لذت بخش بود. خدایا مگه میشه این پایین اینقدر هوا بد بود، سرد بود، چقدر هوای بدی بود و من این بالا چقدر دارم لذت میبرم. بعد دیگه بی توجه شده بودم به اون صداهایی که از پایین می اومد. مهم دیگه نبود برای منو صدا میکنن. حتی من تشخیص دادم که این مدبری خود منم. اون جسدی که پایین افتاده بود من بودم. من اینو تمام فهمیدم. او خیلی آگاهه، او خیلی سریع میفهمه. من در جایی قرار گرفته بودم کسی اینا رو به من دیگه یاد نمیداد. خودم دقیق میفهمیدم، میدونستم که کجاست، میدونستم که این صداها من هستم. دقیق من میشنیدم، من میفهمیدم، حس میکردم. مثلا حس اسارت رو اون پایین اسیر بودم و میفهمیدم. اینکه من توی اون قالب زندانی بودم، گرفتار بودم و میفهمیدم. حس آزادی رو میفهمیدم که این بالا چقدر خوبه، چقدر من آزادم، چقدر سرخوشم. بعد
خیلی توی همون منطقه‌ای که خودم بودم تو موقعیت جدیدم شروع کردم این ور اون ور پریدن. منی که تازه متولد شده بودم، منی که وقتی که نگاه به درون خودم کردم شدم تمام آفرینش. از اون قالب اومده بودم بیرون، میخواستم مثل خود آفرینش خیلی خیلی بزرگ باشم. وقتی که روح از بدن میاد بیرون، روح بسیار قدرت شگفت انگیزی داره در این که خیلی میتونه بزرگ بشه، در این که میتونه بسیط بشه. من میدیدم روحم بزرگ میشد، یعنی میتونست کل نصف آسمون رو بگیره. این روح وقتی که اراده میکرد به پرواز در بیاد، اصلا مهم نبود براش چه مسافتی هست. خسته نمیشه روح از این که بخواد پرواز بکنه. و من واقعا خستگی رو در روح ندیدم، در اون من شگفت انگیز این چیزا رو من ندیدم. وقتی که توی اون فضا قرار گرفتم گفتم خب حالا که اینجا هستم بذار جای دیگرم امتحان کنم. بالاتر پریدم. وقتی بالاتر پریدم گفتم خب حالا باز یه مرتبه دیگه هم بازم میتونم بپرم بالا. وقتی که یه مرتبه دیگه پریدم بالا، احساس کردم این منطقه حصار بندی شده. یعنی دور کره زمین خارج از چارچوب این اتمسفر زمین حس کردم یه پوشش بسیار بسیار سختی بود. نمیدونم چجوری بگم، مثلا یه دیواره بسیار ضخیمی از مثلا آلیاژ فولاد، واقعا نمیدونم چجوری بگم. اینکه حس کردم از این منطقه نمیتونم دیگه تنهایی برم بیرون، از این منطقه به اون برتر نمیتونستم پرواز کنم. دیگه پرواز من یه مقدار محدودیت پیدا کرد، یعنی از اون منطقه. و فهمیدم، خب اشراف پیدا کردم، آگاه شدم به این که باید بایستم، یک موجودی بیاد راهنماییم کنه که بتونم باهاش بقیه سفرم ادامه بدم. و من مجبور شدم اونجا بایستم، متوقف بشم. یعنی دیگه از اون پروازی که داشتم تا فضای خیلی زیادی تونستم پرواز بکنم، ولی توی موقعیتی قرار گرفتم دقیقاً متوجه شدم که برنامه‌م اینه که باید بایستم تا یه راهنمایی بیاد. و من این کارو کردم. وقتی که تو اون منطقه ایستادم یک دفعه دیدم که آسمون بالای سرم شکافته شد. آسمون بالای سرم وقتی شکافته شد، منظره بسیار بسیار بی‌نظیر رو دیدم که تمام بالای سر من شد نور. بعد یه دفعه دیدم این نور روی من تابید، روی این من شگفت انگیز تابید و منو تحت شعاع خودش قرار داد. بسیار زیبا، بسیار زیبا. بعد ذرات نور رو دیدم که دارن میرقصن. از یک منطقه از بالا ماورای آسمون ها این نور از اونجا خارج می شد. بعد این نور بر خودشون، هر ذره نور، هر کدوم از این ذرات نور بر خودشون یه دونه رنگ داشتن. بعد خود رنگا ملودی داشتن. وقتی که اینا از اون بالا میتابیدن پایین، روی من تابیدن، من اینا رو دیدم. بعد دیدم که اینا در درون هر ذات ذره دیدم که یه ملودی داره میاد بیرون، یه آهنگی داشت میومد بیرون. بعد اینا با هم دیگه مثل آدمایی که دست به دست هم میدن، میخوان با هم دیگه رقص بکنن، میخوان دور هم باشن، یه رقص آرومی داشته باشن. اینا دست به دست هم، ذرات دست به دست هم داده بودن. بعد من لحظه حس کردم که من یه ذره نور بودم، یا حتی حس کردم که انگار مثلا از داخل اینا اومدم بیرون. نمیتونم بگم چقدر زیبا بود، واقعا هنوزم برام سخته که اینو بخوام بیان بکنم، ولی انگار دوست داشتم منم بیام بخشی از شما بشم. حس میکردم اینا یه سری موجودایی هستن که من از صف اینا اومدم بیرون، یا من از صف اینا کنار گذاشته شدم و برای اینکه ملحق بشم به اونها حاضر بودم اون لحظه تمام هر چی که دارم بدم تا من هم مثل اینا یه ذره نور بشم. بسیار زیبا بود. مثلا رنگ صورتی، انگار توی این دونه های صورتی یه اکلیل طلایی پاشیده باشی. رنگ ها تو کره زمین
یه خورده غلیظن، یه خورده سختن به نظر من، نمیدونم چجوری بگم. رنگ ها ولی لطافتی تو رنگ نمیبینی. رنگ احساس میکنی که مثلا روی دیوار نشسته ولی از خودش لطافت نداره. اونجا رنگا نمیشستن، اونجا رقص میکردن. اونجا هر کدوم از این ذرات نور، این رنگا، هر نوری یه رنگی داشت، مثلا صورتی، مثلا آبی، مثلا سبز. بعد اینا با هم دیگه انگار دست به دست هم دارن میرقصن. یه چرخی میزدن، بعد برمیگشتن بازم میرفتن بالا. اینقدر قشنگ بود. بعد حس میکردم از داخل اینا داره یه آهنگی میاد، یه ملودی میاد. سکوت نبود، سکوتشون هم زیبا بود، ملودیشون هم زیبا بود و واقعا دعوتت میکرد به آرامش و میتابید روی تو، یه گرمای مطبوعی به تو میداد. نه که گرما زدت کنه، این گرما تو رو خسته کنه، تو رو اذیت کنه. خب اینجا مثلا ما به خورشید نمیتونیم نگاه بکنیم، گرمای خورشید ما رو اذیت میکنه، ما نمیتونیم نور خورشید از جایی که نور خورشید میاد ما نگاه کنیم، ولی اونجا میتونستی این ذرات رو نگاه کنی، یعنی با اینا یکی بشی، با اینا هم مسیر بشی. اونقدر این صحنه‌ای که دیدم برام جذاب بود، همینطوری خیره شده بودم به اینا و با اینا من داشتم میرقصیدم. اینا می اومدن حرکت میکردن، من شگفت انگیزم اون گوشه وایساده بودم، من اینا رو نگاه میکردم. بعد میگفتم خدایا کی میشه منم برم یه ذره نور بشم، با اینا به این شکل بچرخم، چه آرامشی، چه حس خوبی. یعنی با اونا یکی شده بودم، یعنی هر چیزی که من توی این سفر دیدم یکی شدن بود. اینا چون با هم دیگه، این ذرات نور زیباییشون به خاطر این بود که چون با همن قشنگن. یه دونه ذره با ذرات دیگه قشنگ بود، ترکیب اینا قشنگ بود، ترکیب اینا جاودانگی بود. اونجا من دیدم که وحدت رو از اینها من واقعا در وجود اینا دیدم، این هماهنگی رو در وجود اینا دیدم، در وجود این ذرات نور دیدم، اونقدر که زیبا بود. یه دفعه‌ای که داشتم اینا رو نگاه می‌کردم، همزمان دیدم در کنار این چیزی که دیدم، در کنار این منظره‌ای که دیدم یه دفعه یه دونه خونه بزرگ، یه قصر بزرگ سفید بسیار بزرگ بود. بعد اینو به من نشون دادن. همزمان که اومدم اینو نگاه کنم گفتم چقدر خوب، اینجا که خونه منه. یعنی قشنگ اینو من داد کشیدم، فریاد کشیدم با شعف، گفتم اینجا که خونه منه. یعنی من دقیقاً اونجا رو میشناختم، شاید اونجا زندگی کرده بودم، حس میکردم این خونه برای من جای ناآشنایی نیست. و از این مناظری که دیدم اصلا به قدری شعف به من دست داده بود که گفتم کی میرسم خونه. یعنی دلم میخواست که دستمو دراز کنم برم توی این خونه، ولی میدونستم که باید مسیری رو برم، مسافتی رو باید طی بکنم که برسم به اون خونه. و بعد جلوی اون خونه یک کالسکه اومد که باز من این جزئیات رو توی کتابم نوشتم. میترسم تمام این جزئیات رو بخوام بگم دیگه یه مقدار حوصله بینندگان عزیزمون سر بره. اینا رو من توی کتابم نوشتم، میتونید بازم مراجعه بکنید، اینها رو بخونید. اینا رو من تمام اونجا دیدم. مثلا کف اونجایی که خونم که بود دیدم، شبیه پارکت بود، گلای رز قشنگی که داشت دیدم و حضور اونجا رو حس می‌کردم که خودم باید برم، این خونه مال منه و من باید به این خونه برسم. ولی همچنان من باید منتظر میموندم تا یک راهنمایی بیاد. این من اشراف پیدا کرده بودم، آگاه شده بودم که تنهایی نمیتونم مسیر رو برم. بعد که همونجور که وایساده بودم اینا رو نگاه میکردم، محو در این مناظر بودم. یعنی اصلا این نور وجود منو سر تا پا درگیر کرده بود، از زیبایی، از اون همه آرامش. الانم بعض وقتا که دلم میخواد که آروم بشم، چشامو میبندم، این یه تیکه رو خیلی با خودم مرور میکنم. من اینو توی کتابم توی فصل 6 آواز نور آوردم. خود من با این چیزی که دیدم خودم آروم میشم. خیلی مواقع وقتی که این لطافت اونجا، زیبایی اونجا سراغم میاد، خودم رو آروم میکنه. خیلی عجیب بود برام.
بعد یه دفعه دیدم که یه موجود عجیبی اومد و شروع کرد به معرفی خودش. من یه مقدار جزئیات بیشتری رو توی کتابم راجع به حضرت فرشته، من اسمشون رو گذاشتم حضرت فرشته، چون حتما قاعدتا یک فرشته بود، یه فرشته مقرب خدا بود. با لباس عجیبی اومد، با شکل شمایل عجیبی من ایشون رو دیدم و اومد خودشون رو معرفی کرد. خانم مدبری، شما فرمودین که توی یه فضای قرار گرفتین و مدام به خودتون میگفتین برو بالاتر. هنوز توی اتمسفر زمین بود یا از اتمسفر خارج شده بودین؟ چیزی که من حس کردم اتمسفر زمین بود. من هنوز از کره زمین خارج نشده بودم. یعنی از کره زمین خارج شده بودم، کره زمین رو من طی کرده بودم، رفته بودم اتمسفر زمین بودم، بالای زمین بودم و اون صداها رو اونجا شنیدم و اونجا بود که این شعف به من خیلی دست داد و این چیزهایی هم که دیدم که آسمون باز شد و این نوری که من دیدم دقیقاً بالاترین قسمت این اتمسفری که من قرار گرفته بودم، من اینها رو اونجا دیدم که هیچ شعف داشتم، شادی میکردم، میگفتم هی بالا بالا بالاتر، چون خیلی شاد بودم. میخواستم به بالاترین جایی که ممکنه بتونم پرواز بکنم و برم. شما در مورد ذراتی صحبت کردین، ذراتی از نور که خیلی با شادی و خوشحالی و با وحدت دور هم میچرخیدن و میرقصیدن. بعد شما فرمودین که من احساس میکردم ازشون جدا افتاده بودن. این احساسی که میکردین به خاطر خاطره قبلی بود که انگار که قبلا شما هم جزء این ذرات بودین؟ اینطوری فکر میکنین؟ من این حس بهم دست داد، حس کردم که از اینا دور افتادم. یعنی قبلا انگار با هم بودیم؟ انگار مثلا قبلا با هم بودیم و خیلی حالت تأثیر به من دست داد که چرا از اینا جدا افتادم. میدونی اینا رو که میدیدم چقدر با هم قشنگن، اینا دست به دست هم داده بودن، مثل بچه‌ای که میخوان توی مثلا حیاط مدرسه جمع میشن دست به دست هم میدن، یه بازی رو میندازن، چقدر از نگاه میکنی چقدر قشنگه. و تو دوست داری که بری با اینا بازی کنی، ولی حس میکنی که یه روزی یکی از اون بچه‌ها بودی. بله. یکی از اون بچه‌ها بودی، الان به دلایلی، بنا به دلایلی تو دور افتادی. درسته. و دلت میخواد باز دوباره بری تو صف اونا، تو اون صفی که برای خودشون تشکیل دادن، دست یکی از این ذرات رو بگیری بازم با هم دیگه بچرخی. بسیار بسیار منظره زیبایی بود. بعد اون لحظه دوست داشتی هر چی که داری توی دنیا بدی که یک ذره بشی باز دوباره با اونا، وجود تمام بشه، چی بشه؟ نور. نوری که رنگ داره، نوری که علاوه بر رنگ ملودی داره. باور کنید اینا انقدر قشنگ ملودی داشتن، یه آهنگ بسیار بسیار ملایم، یه آهنگ داشتن، ملودی داشتن. بعد قشنگ اینا وحدت داشتن، اصلا حرفشون هم نمیشد این ذرات نور. وحدت داشتن یعنی چطوری وحدت؟ یعنی وحدت داشتن، میدونستن که از یه مسیری باید بیان برن یه مسیر دیگه، هر کی برای خودش سازی نمیزد. انگار یه لیدر دارن، انگار یه مدیر دارن، یه مدیر ارشد دارن. بعد مدیر ارشد اینا رو داره چیکار میکنه؟ اینا رو داره مثلا هدایتشون میکنه. از یه نقطه می اومدن، بعد به اون نقطه برمیگشتن. اون نقطه باری تعالی بود. از اونجا هدایت میشدن، می اومدن قشنگ یه چرخی میزدن، میرقصیدن، باز دوباره مسیر رو طی میکردن که برگردن بالا. بعد همشون پشت سر هم، دست تو دست هم، هیچ کدومشون آوازی سر نمیدادن که منیتی اونجا نبود. جدایی وجود نداشت اصلا. دوست داشتی نگاه کنی اونجا منیتی وجود نداره. من یعنی توی این تجربه‌ای که داشتم، من این منیت ها رو ندیدم تو هیچ کدوم از این مسیری که توی این سفری که داشتم. منیت حس نکردم. حتی روح ما وقتی که آزاد میشه منیتی نداره، میخواد با کائنات یکی بشه. درسته. فقط اونجا یک ماهیت داره، اصالت با یکه، با یک بودن، با وحدت بودن. اینکه تو از درون خودت، درون تو نگاه بکنی، با تمام کائنات بشی یکی، تمام کائنات بشی یکی. درسته. اصلا به خاطر همین یکی شدنه که روح اینقدر احساس شعف داره، احساس آزادی داره. من توی تجربه‌ام اینو حس میکردم، میخوام یکی بشم، میخوام مثل اینا بشم. میدونید مثلا من میخوام مثل اینا بشم، یا شاید اینا بودم الان این شدم. اینو دوست ندارم.
میخوام این لباس رو بندازم اون طرف، این منیت رو به اون حالت برگردم و اینه که به روح اصالت میده، به روح هویت میده. مثلا روح میخواد این چیزا رو ببینه. اونجا بهش میگن عالم ماورا. عالم معنا یعنی هر چیز رو تو میتونی اسکن کنی داخلش رو ببینی. چه جالب. یعنی این چشم وقتی میذاریم کنار، این چشمی که روی صورت ما هسته، رو سر ما هست، وقتی که این چشم رو میذاریم کنار، این لباس رو از تنمون که در میاریم، میشیم همه چیزو خودمون درونش رو میبینیم. اصلا نیازی نیست که به آدم بگن که این چیه اون چیه. خونه رو بهت نشون میدن، میگه من اینجا بودم. ذره نور، چقدر جالب، میدونی چی کار دارن میکنن. اصلا گنگ نیستی که بری بپرسی بگی آقای نور شما چی کار دارید میکنید، بعد بپرسی بگی این ملودی از کجا میاد، میدونی دقیقا از کجا میاد، کجا میخواید برگردید، میدونی میخواید برگردید. پرسشی وجود نداره. من یعنی به اشراف کامل رسیدم، به این آگاهی رو داشتم. هر چیز رو که میدیدم میتونستم حس کنم، درون هر چیز رو میتونستم ببینم. اونجا عالم معناست. یعنی ما با اسکن کردن هر ذره‌ای ما میتونیم ماهیت اون چیز رو بفهمیم. حتی من در مسیرم سنگ‌هایی رو که دیدم، سنگ دیدم، سیاره دیدم. سنگ‌ها هویت دارن. شما چشمتون رو نگاه که میکنی، نه با این چشم، با اون چشمی که توصیف کردم، سنگ رو میفهمی. این سنگ هوشمنده، ماهیت داره، جنس داره، شعور داره، فهم داره. نمیتونیم بگیم سنگ شعور نداره. سنگ شعور داره. اونجا قشنگ نیازی نیست اصلا بپرسی بگی که خب سنگ عزیز شما شعور داری. این شعورش رو میبینی، این جنسش رو میفهمی، این ذات با شعورش رو میفهمی. همه چیز دست به دست هم داده بود که اینو به من نشون بده که نگاه کن ببین چقدر سنگی که اسمش سنگ وقتی ذات داره، شعور داره، انسان چجوری میتونه شعور نداشته باشه؟ یک انسان چجوری میتونه فهم نداشته باشه؟ ما فکر میکنیم میگیم این سنگ فهم نداره، هوشمند نیست. سنگ هوشمنده. تو مسیری که من رفتم، مسیر سیاره مشتری که ما داشتیم میرفتیم با حضرت فرشته، سنگ هایی که میومدن یه نفر اینا رو داشت مدیریت میکرد، از مدار خودش خارج نمیشد. سنگ ها منظورتون مثلا اون اجرامی هستن که توی فضا هستن؟ بله. منظورتون سیاره نیستش؟ بله. خود سیاره هم همینجور. سوالی که کرده بودید در مورد آسمان که پرسیدید، ببینید من آسمون رو به این شکل دیدم که اون جایی که وایستاده بودم یه دفعه بالا سرم نگاه کردم، دیدم که آسمون بالا سرم شکافته شد. یعنی خود آسمون شکافته شد. من این منظره نور رو هم از اونجا دیدم که کل آسمون که وقتی شکافته شد، امواج فوق‌العاده زیاد و زیبا و رنگی از اونجا اومد از بالای سرم. تمام اون چیزهایی هم که دیدم در اون قسمت دیدم. یعنی اون خونه‌ای که دیدم یا اون کالسکه‌ای که دیدم، گل‌ها، روزها، مثلا چجوری بگم، کف اون قسمت رو من همه رو تو اون قسمت وقتی که آسمون شکافته شد، یعنی انگار یک جهان دیگه، یک لایه‌ای رفت کنار، یک پرده‌ای رفت کنار و یک جهان دیگه یا یک عالم دیگه اومد. اینجوری استنباط من این شکلی بود. حالا نمیگم 100% درسته، استنباط من اینجوری بود انگار که دریچه‌ای هست، آسمون شکافته میشه، انگار این دریچه در بزرگ میره کنار و این مناظر از توش مثلا پیدا میشه. این نوری که گفتم، این زیبایی‌های فوق‌العاده‌ای که بود، وقتی بودش که این آسمون شکافته شد دیگه. من بگم اون جایی که من ایستاده بودم میشه سقف بالا سر من، میشه آسمون. این آسمون شکافته شد، از وسط دو نیم شد که این نور، تمام چیزهایی که من دیدم اونجا دیدم. تو اون راهی که باز شد، راه پر از نور، مثلا آسمون به دو قسمت، مثلا راست و چپ، اینجوری بگم شاید تصویرش راحت تر باشه برای آدم، به این شکل در اومد. ولی ببین هم سمت راستش رو در نظر بگید هم سمت چپ، از وسط این چیزی که باز شد یک دفعه کلن نور شد. خانم مدبری اگه لطف کنین ادامه تجربتون رو بفرمایید. ممنون.
وقتی که اونجا ایستاده بودم یه دفعه بالا سرم باز دوباره دیدم که شکافته شد. یه قسمت دیگه، یه منطقه دیگه اونجایی که بودم. بعد دیدم که یک موجود عظیم و جثه‌ای به سمت من در حال پروازه. من شگفت انگیز یا اون روح، حالا هر چی که میتونیم اسمشو بذاریم. یه دفعه دیدم یک موجودی است که من اینجوری دیدمشون، ایشونو از کمر به پایین انگار داخل یک سفینه سوار شده باشن یا یک موشک تک نفره، اینجوری بگم شاید بهتر مثلا بتونیم تصویر بکنیم. از کمر به پایین من پایی ندیدم، ولی از کمر به بالا در قالب یک مردی من این رو دیدم که محاسن مشکی داشت و موهای بلندی داشت. موهاشون جنس فری که مثلا انگار با یه وسیله مو رو فر بکنی به اون شکل بود، تا روی شونه هاشون ریخته شده بود. بعد لباسشون شبیه فرس بود، شبیه مثلا پولک ماهی بودش و اندام بسیار بسیار بزرگی داشت. یعنی من خودم رو، اون روحی که بود، اون من شگفت انگیز من کوچولو بود در مقابلشون. نمیتونم بگم بهتون، هرچند که من خودم بزرگ شده بودم، ولی در مقابل ایشون انگار یه چیز خیلی کوچولویی بود. بعد کلاه عجیبی داشت، لباساشون عجیب بود، وسایلی که دستشون بود و بعد یه کلاه عجیبی شبیه کلاهخود بود. من این حضرت فرشته رو شبیه نمادهای به اصطلاح باستانی من دیدم ایشون رو. لباساشون شبیه اونا بود، مثلا انگار از باستان دارن میان، انگار از قدمت بسیار بسیار بالای این فرشته برخوردار بود عمرش، اینجوری حس کردم. کلاهی که سر ایشون بود، حتی جلوی کلاهشون احساس کردم یه دونه چجوری بگم، مثلا یک عددی، نمادی انگار اینجا حک شده، شاید عددی بود. من این عدد رو نفهمیدم عدد بود یا چی بود، ولی اینجاشون شبیه یک مهری اینجا زده شده بود. من اینجوری حس کردم که این یک عددی است یا یک نمادی است یا یک کدی است، اینجوری بگم شاید یک کدی بود که ایشونو معرفی میکرد توی فضا. مثلا میدونستن فرض کنید که عدد ایشون اینه یا اسم ایشون اینه و مسئولیت و مأموریت ایشون هم همینه. چون مأموریتی که داشتن وقتی که اومدن گفتن که منتظر وایساده بودی، خیلی با لبخند. یادم انقدر که محو این منظره نور و اون خونه شده بودم نتونستم ایشونو زیاد دقت بکنم. وقتی که دقت کردم دیدم که چقدر مهربونن و همینجوری لبخند میزدن و به من گفتن که شما که وایساده بودید، من مشغول این بودم که کارهای شما رو انجام بدم و بیام که با هم دیگه سفرتون ادامه بدید. و برای من جالب بود. گفتم که ما میخوایم سفرم بریم پس و با خوشحالی گفتم که سرم رو اینجوری کردم، گفتم که بله باشه. بعد ایشون اومدن و دیدم، یه لحظه نگاه کردم، دیدم که چقدر بزرگه این جسمی که من میدیدم. ایشون رو در عظیم الجثه دیدم، یعنی خیلی بزرگ بود، بالای خیلی بزرگی داشت. من تونستم بالایشون رو ببینم. مثلا چجوری بگم، یه بالشون رو که باز کردن اینجوری داشتن سمت من میمدن. من وقتی دقت کردم دیدم که چقدر نصف اون آسمونون که اونجا هستیم پوشونده، اون یکی بالش هم همینطور. یعنی خیلی بزرگ بود، از نظر جثه خیلی بزرگ بودن. بعد گفتم کلاه خودم که سرشون گذاشته بودن و یه آنتن مخصوصی هم روی این کلاهشون بودش. بعدن این آنتن هم خودش کارهای خیلی زیادی داشت که حالا تو فصلای کتابم اینا رو بهش اشاره کردم. بعد ایشون به من گفتن که با من صحبت کردن، خیلی با متانت، با حوصله. بعد لبخندی که روی صورتشون بود، برگشتن به من گفتن که مسیری که میخوایم بریم مسیر طولانیه، ما در پیش داریم. سعی کن هر چیزی که میبینی لذت ببر، نترس. وقتی احساس کردی که میترسی خودتو به چسبون به من گفتن.
و بعد من گفتم که چشم، من یعنی تایید کردم حرف ایشون رو و میدونستم که باید به حرف ایشون گوش بدید. اصلا من وقتی که اونجا وایساده بودم قبل از اینکه حضرت فرشته بیان، من دقیقا میدونستم باید منتظر یک موجود باشم. گفتم روح خیلی آگاهه، بدون اینکه سوال کنه اصلا خودش میفهمه که چی کار باید بکنه و میدونستم این سفری که میخوام برم، یعنی برم به خونم برسم، مسیر طولانی است و میدونستم تنهایی نمیتونم برم. من میدونستم که گم میشم، سرگردون میشم اگه بخوام خودم تنها برم. در قسمت بعد خواهیم دید از کنار مشتری که رد شدیم یه لحظه احساس کردم یه چیزی مثل کنجکاوی، یه لحظه احساس کردم یه چیزی مثل پرسش تو ذهنم پیش اومد که گفتم چقدر قشنگ بود، بذار یه بار دیگه نگاه کنم. بعد از زیر بال حضرت فرشته اینجوری انگار که مثلا چشامو بیارم بیرون و اون من کوچولو، من شگفت انگیز این دفعه دیگه کنجکاویش گل کرده بود. بعد گفتم بذار یه نگاه دیگه بکنم به این سیاره، چقدر خوشگل بود، چقدر قشنگ بود، چقدر بزرگ بود. همونجوری که نگاه میکردم یه دفعه دیدم یک موجود بسیار بزرگ، چندین برابر خود سیاره مشتری. دقیقاً اینو فهمیدم که جایی که داریم میریم انگار که به ما اجازه ورود نمیدن، چون من اجازه سوال که نداشتم که یه چیزی در حال سوختن انگار و تمام انگار مواد مذاب داره جاری میشه و وقتی که ما از اون منطقه یه مقدار که مسیرمون رو به اصطلاح زاویه رو تغییر دادیم، به سمت چپ متمایل شدیم، من رد که شدیم اون منطقه رو، یه دفعه دیدم از اون منطقه دود بسیار بسیار غلیظی تمام همه جا رو برداشته. ای حضور تو در کائنات و اذهان سماوی و ارضی رنگ حیات یافته، ای رحیمی که عرش کبریایی با نورت مفروش شده و با رحمانیتت مزین گشته، ای علیمی که انوار حیات بخشد به هستی معنا، به کیهان انضباط و به کهکشان انسجام بخشیده، ای تسکین قلوب در هم شکسته و ای انیس روزهای درماندگی و دور گشته، ای مونس لحظات بیقراری و سرگشته. زبان هو یا هو می کند، دل مجنون می شود و آنگاه فقط تو را می خواند.